سلام شاگردای محترم، امید است که جور صحتمند باشین. درس امروزی ما و شما که است خیلیتکن. خیلیتکن علامات یا نشانی ها در تکست. یکی علامات و نشانی ها در سویدنی زیاد است، مگرم امروز ما و شما یک چند دانه ابتداییش کار میکنیم تا که بتانیم که یک وقت یک خط میخوانیم، یک متن میخوانیم، بفهمیم که اینا چراست، چی معنا داره و چرا اینجا نوشته شده، و یا خود ما که نوشته میکنیم از این چه رقم استفاده کنیم. این نشانی اول که شما میبینین دیجا ایرا در سویدنی پونکت میگه. پونکت در دری ما شما نقطه میگیم. نقطه یا پونکت در وقت استفاده میشه وقتی که یک جمله خلاص میشه، یعنی یک موضوع یا یک هدف که ما شما میگیم و که خلاص میشه، باز پس دیگه که میریم باز یک نقطه میمانیم. مثلا اول شما میبینین یک جمله شه یا هیتر هیلماند، نام ما هیلماند است، اینجا ما یک معلومات دادم، بالاخره نقطه ماندم. حال دوم جمله را که میخوام یعنی دیگه معلومات که میتونم، یا بور اسویدالا، ما در اسویدالا زندگی میکنم، اینجا باز نقطه دادیم. و می ترتیب شما که جمله نوشته میکنین، یعنی جمله خلاص میشه باید آدم نقطه بانه. و این معنا داره که جمله در کدام جای ورق خلاص میشه، در هر جای که جمله یعنی معلومات خلاص میشه در اونجا آدم نقطه میمانه. دوم نشانی که ما و شما که زیاد روبرو میشیم ای است. ایرا هم مردم کوما میگه و در سویدنی برش کوماتیکن میگه، مگرم در دری یا در فارسی برش کوما یا آشاریه میگه. این کلمات عربی است خو مقصد دری هم مروج است که مردم که شناس. آشاریه در وقت استفاده میشه وقتی که آدم در یک جمله دو معلومات میده، یعنی یک جمله کمی دراز باشه بالاخره دو معلومات که میده، در مابین دو معلومات با خاطر که کسی که میخوانه و به او بر خسته کن نشوه، یعنی یک تنفس بکشه و بالاخره معلومات دیگر رو بخوانه، یعنی واضح تر شوه. به این خاطر کومره آدم استفاده میکنه. و یا هم یگان وقت که آدم یک لیست نوشته میکنه، یعنی نامهای زیاد چیزا باشه، باز در مابین او کل نامهایش یک دانه کومره آدم یا آشاریه استفاده میکنه. کوماتیکن شما اینجا میبینین که در تکست ما نوشته کردیم در جمله اول یا هار ات بارن، ما یک اولاد دارم یا طفل دارم، او چی است؟ انسان، یک دانه پسر است. در مابین انسان و اتبان ما فقط یک کومه ماندیم، بخاطر که این جمله کمی دراز است، یعنی که آسان باشه. و مگرم یک چیز هوشتان باشه وقتی که ما میخوانیم این نشانی چی معنا داره، این کل علامات که ما میخوانیم در خواندن هم باید ما شما فرقش کنیم. یعنی مثلا دیگه ما میخوانیم یا هار اتبارن، ما باید دیگه کمی حوصله کنم، کمی تنفس بکشم، باز بخوانم انسان، یعنی ایتو نبخوانیم یا هار اتبان انسان، ایتو نه، یا هار اتبان کمی حوصله باز انسان، نقطه شد. باز دیگه جمله شروع میشه یا هار ان پنه، ان بوک، ات بلوک och en väska. شما میبینید که دیگه مثالش ما یک لیست نوشته کردیم، مثلا من چی چیزا دارم که خود یا هار ما دارم، ان پنه یک قلم، با شما میبینید اشاریه ماندیم، دیگه ما کمی تنفس میکش، ان بوک یک دانه کتاب، باز اشاریه ماندیم بخاطر که دو دانه مختلف چیز است، سوم چیز که می باز اشاره ماندیم، ات بلوک و یک کتابچه، باز اوکن وسکا و یک بکس. پیش از کلمه آخری یا نام آخری یا در لیست ما که چندان چیزا بود، پیش از اون آخریش ما با جای کوما اوک ماندیم. اوک به معنای واز و ما شما که فلانی و فلانی این کار میکنه، در وقت که و ما میگیم دیجا واز و پیش از آخری اسم آدم نوشته میکنه با جای کوما. سوم علامات که ما شما باید یاد بگیریم ای است. این نامی در سویدنی فروگتیکن است. فروگتیکن در افغانستان ما شما یادداری برش سوالیه میگیم. سوالیه یا فروگتیکن فقط در وقت استفاده میشه وقتی که آدم یک سوال میکنه، چه رقم که نام استش اونم رقم استفاده میشه، یعنی در سوالا استفاده میشه. مثلا شما میبینین و هیتر دو، اسم شما چی است؟ این سوال است نه؟ و این خاطر با جای نقطه ما سوالیه ماندیم. دوم وار بوردو، در کجا زندگی میکنی؟ یم سوال است، با جای نقطه ما سوالیه ماندیم. و می ترتیب هر وقت سوال شما نوشته میکنین باید با جای نقطه سوالیه را ماندیم. و یم نشانی آخری که شما میبینین ایره اوتروپستیکن میگه. اوتروپستیکن در افغانستان یا در دری برش ندایه میگه. ندایه وقتی که توجه کس را جلب میکنین و یا هم سر کسی که امر میکنین، در دو حالت استفاده میشه. توجه جلب کردن یا امر کردن، مثلا شما وقتی که خط نوشته میکنین یک کس را میگین هی، دیگه شما ندایه استفاده میکنین. یا مثلا میگین گمارون،
ندا استفاده میکنین. و یا سر یک کسی امر میکنین stop یعنی استاده شو، یا مثلا skriv بنویس، یا مثلا les بخوان، یا مثلا ات بخو. همین چیزها رو که ما شما سر کسی امر میکنین باز از ندا استفاده میکنین و یا توجه کسی را که جلب میکنین. یا هم شد 4 تکن. یک چیز اضافه که ما میخوایم که براتون یاد بتونم این چیزها رو که شما روبرو میشین. مثلا ستور بوکستاف حروف کلان. حروف کلان چه وقت استفاده میشه؟ حروف کلان در دو حالت استفاده میشه. اولش وقتی که جمله را شروع میکنیم باید حروف کلان نوشته کنیم. شما در هر جایی که ما این متن میخوانید یا در کتابا میبینید هر وقت که جمله شروع میشه به حروف کلان شروع میشه، به خاطر که در سیدنی حروف کلان خرد داره. مگرم در این ما شما اجازه نداریم، یعنی در ابتدای جمله حروف اول کلان باید باشه. دوم در کدام جایی می حروف کلان؟ وقتی که نام ها را ما نوشته میکنیم، چه نامی که کشور باشه و یا نام انسان باشه و یا هم مرکی یا برند، یک چیزی که مثلا نام های مثلا چیزها می باشه، یعنی چیزهای مشهور. دو حالت هم چی می حروف کلان می. اینجا ما یک چند مثالش نوشته کردیم. و یک چیز دیگه هم باید بگویم که این نام ها و برند یا مرکی که میایه این مهم نیست که باید در سر جمله بیایه. اگر در مابین جمله آمد یا در آخر جمله آمد در هر حالت به حروف کلان نوشته میشه. اینجا شما میبینید که نام ها مثلا احمد، فاطمه، افغانستان و دیگه و دیگه. و مرک یا برند مثلا ایکیا یک مغازه است که یک شهرت جهانی داره، یعنی با ای کلان نوشته شده. نوکیا هم تلفن است و دیگه چیزای برقی است که نوکیا یک برند است یعنی با این کلان. نتو یک مغازه خوراکی است با این کلان. لیدل یک مغازه خوراکی یا میتور دیگه و دیگه. این چیزایی که بسیار شهرت کلان داره، برند یا مارک است و اون به حروف کلان نوشته میشه. دیگه چیز که است اوک است. اوک به معنای و. ما شما که یک چیز را میگیم فلانی کار و فلانی نفر و فلانی چیز و فلانی و را استفاده میکنه او اوک است. اوک در دو حالت استفاده میشه. اولش نام های دو چیزها را که ما میگیم، یعنی فلانی و فلانی، چای و کافه، یا مثلا احمد و محمود، همونطور دیگه و دیگه. و دوم اوک در حالت استفاده میشه وقتی که دو جمله را ما یک جای میگیم. مثلا ما از افغانستان هستم و در اینجا 5 سال زندگی کردیم، یعنی ما دو جمله را گفتم، ما از افغانستان هستم و در اینجا 5 سال زندگی کردیم. دو دونه جمله بود، نمیشد که دو دونه جدا جمله می باشه. اینجا شما مثالش هم میبینید. احمد اوک فاطمه، یعنی دو نام است. احمد یک نام شد، فاطمه دو نام شد، در مابینش اوک آمده. خو که اردوش مریض است، بخاطر که دو نام است. اینجا شما میبینید دو دونه جمله است. یا استودنت، ما متعلم هستم، اوک یا بر دلتید و کار میکنم، یعنی پارت تایم یا به اصطلاح کم وقت، یعنی مکمل وقت نی، کم وقت کار میکنم. اینجا دو جمله است، شما میبینید یا بر کار کردن است، دلتید یعنی کم وقت، این میشد جدا جمله میبودن هر دویشان. در این حالت ما اوک استفاده کنیم، یعنی دو جمله را که با هم نصب میکنیم میپیوستیم باز اوک استفاده میکنیم. و یا آخریش که الر به معنی یا فلانی چیز یا فلانی چیز. این را وقت ما استفاده میکنیم وقتی که در سوال در پرسش از کس دو چیزها را پرسان میکنیم. مثلا شما یک مثال شما میبینید بیلدوها تی، شما چای میخواین، الر کافه یا کافه، یعنی چای میخواین یا کافه، یعنی الر دو وقت آمد که در پرسان ما دو چیزها را پرسان میکنیم از کسی، با معنی یا شد. خب این شد درس. در اینجا شما میبینید یک مثال دیگه شه که ما براتون در متن استفاده کردیم، در تکست، یعنی کدام نشانی و چه رقم آمده. این را ما براتون توضیح میتونم، شما بخونین و سر ما باز تکرار کنین. اول شما میبینید یک تکست یک خط شروع میشه، آدم نوشته میکنه هی، به خاطر هویش کلان است که شروع یک جمله است، یعنی شروع یک چیزی یک خط است. هوی کلان و نشانی را شما میبینید که ندای موندیم، به خاطر که اینجا ما توجه کسی را به خود جلب میکنم. دوم شما ببینید یا هتر هیلمن، اینجا یک کلان شد به خاطر که شروع یک جمله است، و هیلمن به خاطر که اسم است، هوی کلان است. این مشکل معنا نداره که در کدام جای جمله آمده، به خاطر که اسم است هوی کلان است. و بالاخره هم نقطه ماندیم به خاطر که جمله خلاص شد. با هتر دو اینجا وی کلان شد به خاطر که شروع جمله است، و بعد از دو
سوالی آمده، یعنی بخاطر که ما پرسان کردیم اسم شما چی است. دیجا یا gift och har 3 barn 2 söner och en dotter. ما عروسی کردیم. یا بخاطر که پایل جمله است. gift ما عروسی کردیم. och و حال دیگه معلومات میتونم و چی است؟ har 3 barn 3 دانه اولاد دارم. بازی شما میبینید که ما ماندیم بخاطر که معلومات دیگه هم سرش هست. 2 söner 2 دانه پسر och و این دوتر 1 دانه هم دختر. بازم آخرش نقطه ماندیم تا که جمله خلاص شد. دیگه du gift اینجا ما سوال کردیم. du بخاطر که به خاطر ای کلان آمده بخاطر که شروع جمله است. بعد از gift ما سوالی ماندیم بخاطر که سوال کردیم. یا har körkort ما körkort دارم. یا ای کلان به خاطر که معلومات دیگه مانده به خاطر ما یک کومه ماندیم. یا har körkort sedan 2001 با از 2001 یعنی از 2001 تا به این طرف من körkort دارم. körkort لیسانس میگن متردوانی اجازه جواز متردوانی رو میگن. har du körkort har هوکلان du körkort شما körkort دارین. اینجا ما سوال کردیم به این خاطر سوالی آمده. یا från افغانستان یا یک کلان افغانستان نام است آی کلان یعنی من از افغانستان هستم و نقطه آمده. بعد از او du från Sverige eller Norge شما هستین شما از سویدن یا نروژ. بخاطر که سویدن و نروژ نام هاست ما این کلان و اس کلان ماندیم. الرام بخاطر که 2 دانه اسم هاست ما الر نام بینش آوردیم یعنی از سویدن هستین یا از نروژ. و جمله آخری هم یا jobbar på IKEA ما در ایکیا کار میکنم بخاطر که ایکیا یک برند است یک مرکز به خاطر ای کلان آمده. و یا بر دوستان شما چرا به چی صفت کار میکنین یعنی دکتر انجینیر چی هستین. دیگه هم سوالیه و یا حروف کلان. به این ترتیب شما میتونید تکست ها رو نوشته میکنین. اجازه رو در نظر بگیرین که در ابتدای جمله حروف کلان میآید. وقتی که اسم حروف کلان میآید و در آخر جمله نقطه باید باشه. اگر در یک جمله شما 2 معلومات دارین شما میتونید یا از اوک استفاده کنین که 2 اسم باشه یا مثلا 2 جمله باشه که اوک استفاده کنین و یا هم اگر کم معلومات باشه که ارتباط با جمله اول داره باز در اونجا کما استفاده میکنین. اینجا وظیفه شما این است که اینجا ما یک تکست نوشته کردیم یعنی سوال و صحبت است. یک نفر از درباره خود میگه. ایره شما اینجا ما فقط نه حروف کلام نوشته کردیم نه نقطه ماندیم نه سوالیه ماندیم نه ندایه ماندیم. شما ایره بخوانین و فکر کنین که دیجا کدام چیزها رو باید شما تغییر بدین. شما متن هر جمله را هر کلمه را که میخوانین او را در زیرش پس نوشته میکنین و حساب صحیح یعنی شما او را اصلاح کنین به اصطلاح. یعنی در جایی که حروف کلام میاد در جای نقطه میاد چیزا میاد او را نوشته کنین در جایش. ما بعدا میخوانم و ترجمه میکنم باز شما خودتان را اصلاح کنین و در زیر نوشته کنین. دیجا مثلا گمارون صبح بخیر یا هیتر انا اسم من انا است و هیتر دو اسم شما چیست. یا 35 år gammal ما 35 سال هستم. hur gammal är du شما چند سال هستین. jag är gift ما عروسی کردین. och har 2 barn و 2 دانه اولاد دارم. är du gift شما عروسی کردین. mina barn heter Lisa och Peter اولادای من نامش لیسا و پیتر است. و heter dina barn اولادای شما چی نام داره. jag kommer från Danmark ما از دانمارک آمدیم. varifrån kommer du شما از کجا آمدین. Vi bor i Sverige ما در سویدن زندگی میکنیم. Var bor du شما در کجا زندگی میکنیم. Hej då خداحافظ. یعنی چیزا را شما بخوانین و فکر کنین باز در زیرشان اصلاح میکنین یعنی کل چیزا را مراعات میکنین در جایشان. این بود درس امروزی ما. شما موفق باشین کامیاب باشین. اگر کدام جای سوال بود میتونین که ما پس ارتباط بگیرین. تا درس بعدی خداحافظ.